انقلاب همه چیز رو متحول کرد، همه چیز رو که اقتصاد همه چیز قرار بود عوض بشه و در هنر هم همچه اتفاقی افتاد. ماها خب خیلی علاقه‌مند بودیم و میخواستیم بدونیم که واقعا آیا این ادراک مدرنیته‌ای که از غرب اومده، حالا اون موقع هم امپریالیسم و غرب دشمنمون بود و نه شرق بود و نه غرب، میخواستیم یه چیزی رو خودمون مدون کنیم. در نتیجه الان اعتقاد دارم که یک اشتباه بزرگ کردیم، واقعا یه تلاش 7-8 ساله و خیلی جدی که اصلا چیه مدرنیسم، چیه. یکی میگفت پیکاسو شیاده، یکی میگفت خادمه دیگه. اصلا تمام اون سالها ما بحثای خیلی جدی میکردیم که آیا باید مدرنیته‌ای وجود داشته باشه یا وجود نداشته باشه. از یه طرف بچه‌هایی که چپ بودند، که خب اکثرا هم بچه‌های روشنفکر چپ بودند یا تمایلات فکری اینجوری داشتند، رئالیسم سوسیالیستی رو مطرح میکردن. آقای الخاص بیشتر به نقاشی آمریکای لاتین توجه میکردن و شاگرداشون رو ترغیب میکردن که نقاشی دیواری بکنن، نقاشی دیواری بزرگ، و این تئوری رو مطرح کردن که ادبیات چیزی نیست که ما باید حذفش بکنیم از حوزه تصویرمون، یعنی راه کاندینسکی و غرب اینا رو نباید بریم و این خودش یه مؤلفه بزرگه. ما باید نقاشان روایتگر باشیم با ادراک هنر معاصر، هنر مدرن اون موقع. و آروم آروم بچه های حوزه که اونها هم میخواستن یه جریانی از هنر رو راه بندازن که ارزش‌های اسلامی و انقلابی رو بیشتر تحت پوشش قرار میداد. خب ولی تعدادشون خیلی کم بود. آروم آروم خب بیشتر شدن، امکانات گرفتند و بالاخره یه اتفاقی افتاد. این جریان هنر انقلاب و هنر اسلامی اینا یه تلاش هایی کرد، چه در حوزه مینیاتور، چه در حوزه نقاشی تجسمی، نقاشی سپاهی و یا نقاشی دیواری. خب این کشمکش ها الان میگم بسیار اتلاف وقت کرد ما رو، خیلی. و در این شرایط 55 سالگی که از من میپرسن سخت گذشت، اصلا بهم بر میخوره چون خیلی سخت گذشت. یعنی لغت خیلی کمیه برای بچه‌هایی که اون دوره واقعا کار کردن، بدون کوچکترین فروش، بدون اینکه هیچ توقعی داشته باشن. و شاید اصلا اون خودش باعث شد که عشق ما نسبت به هنر رو بیشتر ثابت بشه به اون که این کاره هستیم، این کاره نیستیم. اما واقعا شرایط بسیار دشواری بود. در دوره‌ای که من شروع کردم به طراحی کردن، واقعا ایدئال‌های من نقاشان بزرگی بود که مثل رامبراند عاشقانه دوستش داشتم، عاشقانه واقعا. یا مثلا نقاشان رئالیسم سوسیالیستی رو که مثلا کارهای سروف رو خیلی خوشم میمد، به خاطر اینکه خودم هم
دستی در پورتره داشتم و فکر میکردم که خیلی نقاش بزرگیه. طراحی آکادمیک زیاد میکردم، همیشه مدل داشتم، سفرهای بسیار متعددی رفتم، به سختی، تنها، با دوستان. با همین آقای نصر مثلا چندین سفر رفتیم. میخوام بگم که تمام اون دورانی که در واقع این فضای انقلابی و تقریبا سردرگم کرده بود همه رو، ما به کار گذروندیم. من دستم به طراحی و حکاکی زیاد بود و کار میکردم. یه دوره‌ای کلاسای خانم آموزگار رو رفتن در ارتباط با اساطیر و اینا، خیلی برام جذاب بود. از اول هم خیلی کارای من مادی نبودند، زمینی نبودند. آدما در بهترین حالت میکشیدنشون، فکر میکردن دیگه زیباتر از این آدم در این شخصیت در این فضا از این زیباتر نمیشه و اینجوری میدیدم دنیا رو. در نتیجه یه تمایلاتی به اسطوره پیدا کرده بودم و اینو تو حکاکیام شروع کردم به کار کردن که هنوز هم ادامه داره. به غیر از کارهای دیگه‌ای که میکنم هنوز هم ادامه داره و اعتقاد دارم که اسطوره چیزیه که انسان ها حتی لحظه به لحظه میسازن، چون این ارتباط زندگی و هستی رو باید به یه چیزی بند بکنن. در نتیجه این مضمون همیشه تو کار من وجود داشته، شکی درش نیست که نوع برخورد من تحت تاثیر فضایی که بروجنی برای من شکل داد. بروجنی همین حرفا رو میزد، یعنی ایشون به من یاد دادن که یک کانالی باشم که با طبیعت حسمو بتونم توی اون طبیعت جستجو بکنم. ایشون گفتن که کاری که تو شمال میکنی با کاری که توی یزد میکنی باید متفاوت باشه و واقعا اینطوری بود. یعنی هنوز هم بهش قائل هستم. نوع برخوردی که با طبیعت دارم یه جوری منبعث از همون فضای اسطوره‌ایمه. یعنی دنبال چیزای زشت نمیرم، دنبال آشغال نمیگردم. بعضیا مثلا میرن ماشین قراضه پیدا میکنن، من اینا رو حذف میکنم. تو ذات طبیعت به نظر من چیزایی هست که نقاشا میتونن کشف بکنن، ارتباطشون رو عمیق‌تر بکنن با طبیعت، حتی به محیط زیست. از هر منظری نگاه بکنن واقعا طبیعت بزرگترین استاد یک نقاش، بزرگترین. اینو از آقای بروجنی یاد گرفتم که یه تابلوی بی اغراق 4x9 متر رو که رفته بود حج و اینا برگشته بود، با 2-3 تا رنگ و قلم خشک شروع کرد به کار کردن و گفتم آقا کار به این بزرگی؟ گفت حالا درست میشه دیگه و واقعا براش مهم نبود هیچ. اینو ما از ایشون یاد گرفتیم که با هر وسیله‌ای میشه امکانات اون وسیله رو گرفت. اینقدر زیاد به ما یاد داده بود که تحت تاثیر اون امپرسیون طبیعت قرار بگیریم که خیلی فکر نمی کردیم. شروع می کردیم اون ارتباط رو
انتقال دادن، ممکن بود خط بذاریم، ممکن بود رنگ بذاریم، ممکن بود با نفت اصلا پاکش کنیم دوباره شروع کنیم به کار کردن. هر چقدر این بداهه بیشتر بود آقای بروجردی بیشتر هم تشویق میکرد و الانم من خیلی قائلم که چقدر درسته که در قید و بند قرار نگیریم بوم حتما سفید باشه. نه، بوم کار کرده شروع میکردیم به کار کردن، سفید بود شروع میکردیم کار کردن، فقط اون رابطه مهم بود و وسیله واقعا کم اهمیت ترین چیزی بود که در آموزش به ما یاد داده بودن. الانم من همینطور آموزش میدم، یعنی اعتقاد قلبی دارم که کلاس آبرنگ غلطه، کلاس مداد رنگی غلطه. این که شما دوره‌ای میکنید، دوره آبرنگ هم گذروندم، این یه شارلاتان بازیه. در آبرنگ فقط به من 2 تا جمله یاد دادن، یکی این که از کم رنگ به پر رنگ برم، یکی این که آب و هل بدم. اینقدر تکرار کردم الان اعتقاد قلبی دارم تکنیک منو هیچ کس نداره. یعنی این اتفاق اینجوری میفته که انقدر آدم سعی و خطا میکنه تا به اون کاراکترش برسه که از طراحی شکل گرفته، از اون رابطه‌ای که با طبیعت داره شکل گرفته. نقاشی انتها نداره. یعنی اگر یک نقاشی درست انجام بشه، از اون لحظه اول که شروع میشه همه چیز با هم شروع میشه، ادامه پیدا میکنه، همه چیز با هم ادامه پیدا میکنه. یک لحظه شما تصمیم میگیرید دستتون رو بردارید، میتونستید ادامه بدید، میتونستید همون رو دوباره ادامه بدید. این شاید سخت‌ترین چیزیه که من در نقاشی فهمیدم و خیلی سختم میشه انتقالش داد. یعنی همه فکر میکنن که این کار رامبراند نصف است، در صورتی که نیست، ولی خودش میتونسته ادامه بده. میدونین چی میگم؟ خودش اونو میتونسته ادامه بده. این خیلی نکته پیچیده‌ایه تو نقاشی به نظر من. هر جایی که واقعا تحریکم کنه که اینجا زیباست، اینجا رو میتونم یک کندو کابی درش بکنم، این کار رو انجام میدم. تو دوره های مثل مرثیه و اینا چرا یه ذره اینا جمع و جورتر میشد، به خاطر اینکه این مضامین باید پشت سر هم اتفاق میافتاد، اون فضای کلی ذهنیم رو باید انتقال میدادم، یه ذره اینا رو جمع و جور میکردم که بیشتر فضای کاریم انتقال پیدا میکنه. سال 1372 این تمایلات اسطوره‌ای من یک کمی بیشتر رشد کرد و من یه نمایشگاه چاپ دستی گذاشتم از رانده شدن از بهشت، ولی همون موقع من داشتم پورتره کار میکردم. یعنی شما پورتره های من رو ببینید، از اون موقعی که قلم دست گرفتم دارم کار میکنم تا همین کار آخریه که هفته پیش پشت سرتونه. پس یه سهمی از منظر من به نقاشی همینه که اگر تو دلت خواستی کاری بکنی باید بکنی، از قبل باید برش طراحی نکنید. عشق و عاشقیه، کسی نمیتونه بگه این کارو بکن اون کارو بکن و ما باید اون تراوشاتی که این همه سال روش کار کردیم جلوشو نگیریم.